کتاب نازنین نوشته فئودور داستایوفسکی، ترجمه یلدا بیدختی نژاد، چاپ دوم، نشر چشمه، سال 1401. فصل اول. من کی بودم و او کی بود؟ بسیار خوب. تا وقتی او هنوز اینجاست همه چیز خوب است. مدام میروم جلو و نگاهش میکنم. فردا میبرندش و این یعنی تنها میمانم. الان در سالن روی میز خوابیده، در واقع 2 میز ورق بازی که به هم چسبانده‌اند. تابوت فردا میرسد با یک پارچه ابریشمی سفید، اما فعلا صحبت سر چیز دیگری است. مدام راه میروم و میخواهم مسئله را برای خودم روشن کنم. 6 ساعت تمام است که میخوام سر در بیاورم، اما عاجزم از جمع جور کردن افکارم. شاید دلیلش این است که مدام راه میروم. ماجرا از این قرار است. فقط باید به ترتیب تعریف کنم. ترتیب. آقایان، من به هیچ وجه نویسنده نیستم و خودتان هم میدانید. پس بگذارید ماجرا را همونطوری تعریف کنم که خودم درک کردم. البته تمام ترس و وحشتم هم دقیقاً از همین است، اینکه همه چیز را میفهمم. اگر میخواهید بدانید، یعنی اگر بخوام از اولش بگویم، او یک روز آمد پیش من که چیزی گرو بگذارد تا بتواند پول یک آگهی در روزنامه صدا را بدهد. یک آگهی در این باره که مثلا او به عنوان معلم سرخانه آماده به کار است، هم میتواند در سفر همراه باشد و هم در خانه درس بدهد و غیره و غیره. این تازه اول کار بود و او مسلماً هنوز برایم تفاوتی با سایر مشتری‌ها نداشت، درست مثل باقی کسانی که میآیند و خب. اما بعدش فرق کرد. دختری بود ظریف و ناز پرورده، قدش متوسط. همیشه وقتی با من حرف میزد پا به پا میکرد، انگار خجالت میکشید. گمان میکنم با همه غریبه ها رفتارش همین گونه بود و من هم در نظرش فرق با دیگر غریبه ها نداشتم. چه من و چه دیگری، البته اگر خودم را نه در کسوت یک امانت فروش بلکه یک آدم در نظر بگیرم. به محض آنکه پولش را گرفت سری رو گرداند و رفت بدون هیچ حرفی. باقی مشتری ها بحث میکنن، التماس و خواهش میکنند و چک و چانه میزنن که پول بیشتری بگیرن، اما او نه. هرچه دادم گرفت. به نظرم دارم اشتباه میکنم. بله، پیش از هر چیزی گرویی هایی که آورده بود باعث تعجبم شد. یک جفت گوشواره نقره آب طلا و یک مدالیون بنجل. یک پول سیاه هم نمی‌ارزیدند. خودش هم می‌دانست که قیمتشان حداکثر 10 کپک است، اما از چهرهش می‌خواندم که برایش خیلی ارزش دارند. بعدها فهمیدم اینها واقعا تمام چیزی است که پدر و مادرش برایش مانده. می‌دانید من هرگز اجازه فضولی به خودم نمی‌دهم. با مردم مثل جنتلمن‌ها برخورد می‌کنم، کم حرف می‌زنم، مؤدب و جدیم. جدی و بسیار جدی. آن وقت او یک بار به خودش اجازه داد بقایای یک بالاپوش پوست خرگوش زنانه برای گرویی بیاورد. واقعا فقط بقایای یک پالتو بود. من هم تحمل نکردم و چیزی به او گفتم که گویا تند و تیز بوده. آخ خدایا، بد جور جوش آورد. چشمان درشت آبی قمالودش یک دفعه انگار گر گرفت، اما چیزی نگفت. بقایای کت پوست خرگوشش رو برداشت و رفت. اینجا بود که برای اولین بار به نظرم خاص آمد و فکر کردم یک جوری است، یعنی یک جور خاصی است. بله، یک چیز دیگر را هم یادم است. یعنی اگر می‌خواهید بدانید تأثیر اصلی او را به خاطر دارم که برآیندی بود از تمام تأثیرات دیگرش. اینکه او خیلی جوان بود، آنقدر که حدس زدم نباید بیشتر از 14 سالش باشه. باید این را هم بگویم که آن زمان 3 ماه مانده بود 16 سالش تمام بشود. ضمناً هیچ دلم نمیخواست این را بگویم و اصلاً هم برآیند همه آن تأثیرات این نبود. فردایش باز آمد.
بعدها فهمیدم که آن کت پوست خرگوش را پیش دابرانوف و موزر هم برده، اما آنها به غیر از طلا هیچ چیز قبول نمی کنند و حتی نخواستند حرفش را بزنند. یک بار هم یک کار حکاکی روی صدف آورد که خیلی مزخرف بود و من قبولش کردم و بعد خودم از کار خودم مبهوت ماندم. آخر من هم جز طلا و نقره چیزی قبول نمی کنم. آن وقت او برایم چنین چیزی آورده. یک بار دیگر بعد از این که موزر ردش کرد آمد پیش من و یک چوب سیگار کهربایی آورد. موزر به او گفته بود بدک نیست، اما در کار ما واقعا هیچ ارزشی ندارد چون فقط طلا قبول میکنیم. از آنجا که بعد از قوقای دیروزی باز آمده بود به او سخت گرفتم، یعنی چندان تحویلش نگرفتم، اما وقتی داشتم 2 روبل بهش میدادم دیگر تاب نیاوردم و شاید با کمی عصبانیت گفتم آخر این ممکن است برای شما با ارزش باشد، اما چون این چیزی را همکارم موزر ازتون قبول نمی کند. مخصوصا روی برای شما تأکید کردم تا نیشی زده باشم. او هم تا برای شمای من را شنید دوباره گر گرفت، اما چیزی نگفت و پول را نزد توی صورتم. بدبختی دقیقا همین است. ولی بعد جور ناراحت شد. فهمیدم که نیشم را زدم. وقتی رفت یک دفعه از خودم پرسیدم یعنی این پیروزیت بر او 2 روبل میارزید؟ ها یادم است که این سوال 2 بار دیگر هم در ذهنم تکرار شد. میارزید؟ میارزید؟ خندیدم و پیش خودم سوال را با بله جواب دادم. آن زمان داشتم حسابی تفریح میکردم، اما اینها فقط یک مشت احساسات بیهوده نبود، فکری پشتش بود. من قصدی داشتم، میخواستم امتحانش کنم چون به یک بار فکرهایی دربارش به سرم زده بود. این 3مین بار بود که او را جور خاصی میدیدم. خب از همان زمان شروع شد. مسلماً بلافاصله سعی کردم ته و توی زندگی خانم خوشگل را در بیاورم و با بی‌صبری تمام منتظر آمدنش بودم. آخر احساس میکردم که قرار است به زودی پیدایش بشود. وقتی آمد با نزاکت و ادب تمام یک گفتگوی گرم و صمیمی را شروع کردم. آخر من تربیتم بدک نبوده، تحصیلاتی دارم و آداب و معاشرت سرم میشود. همونجا حد زدم دختر مهربان و صبوری است. اینجور دخترها زیاد ناز ندارند و با آنکه خیلی تو دارند و سفره دلشان را باز نمی‌کنند نمی‌توانند کاملا از صحبت رو گردان باشند. کوتاه جواب می‌دهند، اما به هر حال جواب می‌دهند و هرچه بیشتر با آنها حرف بزنید جوابها طولانی‌تر می‌شود. فقط حواستان باشد که شما نباید تمام کننده صحبت باشید. مسلماً همون موقع چیزی از خودش به من نگفت. قضیه آگهی در روزنامه صدا و باقی مسائل رو بعداً فهمیدم. اولش خودش را دست بالا گرفته و با آخرین توانش سعی کرده بود غرورش را حفظ کند و اینطور آگهی داده بود. به اطلاع میرساند که معلم سرخانه‌ای آماده به کار است و هم میتواند در سفر همراه باشد و هم در منزل درس بدهد. لطفاً شرایط خود را مکتوب در پاکت ارسال فرمایید. اما بعدتر اینطور آگهی داد: معلم سرخانه با شرایط شما، هم تدریس و هم رسیدگی به امور خانه و هم کار به عنوان خانه‌پا و پرستار بیمار، دخت و دوست هم پذیرفته می شود و غیره و غیره. همه چیز روشن است. معلوم است که همه اینها مرحله و کم کم به آگهی اضافه شدند و بالاخره وقتی کاملا ناامید شد حتی این عبارت را به آگهیش اضافه کرد. بدون دستمزد. کار فقط در ازای غذا. اما نتوانست کاری پیدا کند. آن وقت بود که تصمیم گرفتم برای بار آخر امتحانش کنند. شماره آن روز صدا را برداشتم و یک آگهی نشانش دادم. دختر جوان و یتیمی به دنبال کار به عنوان معلم سرخانه بچه‌های خردسال است. ترجیحاً نزد یک بیوه سال خورده. برای کمک در امور منزل نیز آمادگی دارد. ببینید این آگهی امروز چاپ شده و حتما هم تا غروب کار پیدا می‌کند. اینطور باید آگهی بدهید.
دوباره گر گرفت، چشمهایش برق زد و بلا فاصله پشت کرد و رفت. خیلی خوشم آمد. ضمناً آن موقع دیگر خیالم تخت و نمی ترسیدم، چون غیر از خودم کسی خرت و پرتهایش را گرویی نمی گرفت و او هم به مرحله‌ای رسیده بود که چوب سیگارش هم گرو رفته بود. همین هم شد. 3 روز بعد آمد، چنان رنگ پریده و نگران که فهمیدم در خانه برایش اتفاقی افتاده و واقعا هم همینطور بود. الان میگویم چه شده بود، اما قبلش فقط میخواهم یادم بیاید چطور شد که یک دفعه توانستم خودم را در چشمش خوب نشان دهم و آدم حسابی جلوه کنم. فکرش یک باره به سرم زد. ماجرا از این قرار است که آن روز شمایلش را آورده بود. بله، بالاخره تصمیم گرفت بیاوردش. آخ، گوش کنید. الان دیگر برایتان تعریف میکنم. آخر همش رشته کلام از دستم در میارد. قضیه این است که سعی دارم همه جزئیات و دقایق ماجرا رو به یاد بیاورم. مدام تلاش میکنم افکارم رو جمع جور کنم، اما نمیتوانم. امان از جزئیات، ای امان. شمایلی که آورد تمثال حضرت مریم بود. مریم مقدس با مسیح نوزاد، خانگی و موروثی و قدیمی. دست و صورت مریم و مسیح با طلا و نقره کار شده بود. ارزش داشت. بله، 6 روبل می‌ارزید. معلوم است برایش خیلی عزیز است. کل شمایل را می‌خواهد گرو بگذارد بدون اینکه طلا و نقره‌اش را جدا کنم. میگویم بهتر است طلا و نقره‌اش را بردارم و شما شمایلتان را ببرید. هر چه باشد شمایل مقدس است. مگر گرو گرفتنش ممنوع است؟ نه اینکه منعی در کار باشد. ممکن است شما خودتان خیر برش برداریدش. کمی فکر کردم و گفتم میدونید چیست؟ من طلا و نقره‌اش رو بر نمیدارم. کل شمایل را میگذارم آنجا توی شمایلدان، پیش باقی تمثال‌های مقدس، آنجا زیر نور چراغ. همیشه اول وقت که مغازه را باز میکنم چراغ بالای شمایلدان را روشن میکنم. ادامه دادم بفرمایید 10 روبل برایش میدهم. 10 روبل نمیخواهم، 5 روبل بدهید. آخر قصد دارم از گرو درش بیاورم. 10 تا را نمیخواهید؟ شمایلتان ارزشش را دارد. این را که گفتم دیدم باز چشمهایش درخشید. حرفی نزد. 5 روبل برایش آوردم و گفتم هیچ وقت کسی را دست کم نگیرید. من خودم در چنین تنگناهایی بودم، حتی بدترش را هم از سر گذراندم. و اگر الان میبینید کسب و کارم این است، بعد از همه آن سختی هایی که کشیدم به اینجا رسیدم. پس داری از جامعه انتقام میگیرید، نه؟ حرفم را با این جمله برید و پوزخندی زهرآلود و در این حال کاملا معصومانه تحویلم داد. منظورم این است که غرضی نداشت، چون آن زمان قطعا من هنوز برایش با دیگران هیچ فرقی نداشتم. پس می شود گفت حرفش بی قصد و غرض بوده است. با خودم گفتم آها، داری کم کم شخصیتت را نشان میدهی و راه جدیدی باز میکنی. بلافاصله با لحنی شوخ و مرموز در آمدم که میدانید من از آن آدم‌هاییم که میخواهم بدی کنم، اما بدی هم خوبی از آب در میآید. از فرط کنجکاوی نگاهی سریع به من انداخت. نگاهش هنوز حال هوای کودکانه داشت. گفت صبر کنید، این دیگه چه حرفی است؟ از کجا آمدی؟ یک جایی شنیدم. خودتان را خسته نکنید. جمله مفیستوفلس است، آنجا که دارد خودش را به فاست معرفی میکند. فاست رو خوانده ای؟ نه، با دقت نخوندم. یعنی اصلا نخوانده اید. ضمناً دوباره دارم آن پوزخند رو روی لبتان میبینم. لطفا فکر نکنید من آنقدر بی‌ذوقم که بخواهم به نقشم در کسوت امانت فروش رنگ و لعاب بدهم و خودم را برایتان مفیستوفلس جا بزنم. امانت فروش است و همیشه همین میماند. این را دیگر خودمان میدانیم. شما یک جور عجیبی هستید. قصد نداشتم چنین چیزی بگویم. بله، دلش میخواست بگوید انتظار نداشتم با سواد باشید، اما نگفت. میدانم که میخواست بگوید، فکرش رو کرده بود. آخر از حرفم خیلی خوشش آمده بود. گفتم
میدانید آدم در هر شغلی میتواند دست به خیر باشد. البته خودم رو نمیگویم، من جز بدی کاری نمی کنم، اما نگاه سریع و نافذی به من انداخت و گفت البته که در هر جایگاهی میشود کار خیر کرد. و پشتبندش تند اضافه کرد واقعا در هر جایگاهی. تک تک این لحظات یادم مونده. این را هم بگویم که وقتی یک جوان نازنین میخواهد حرف خردمندانه و نافذی بزند، به یک بار چهرهش میشود آینه صفا و صداقت. اصلا انگار دارد با قیافهش میگوید الان میخواهم جمله حکیمانه و تاثیرگذاری بگویم. مثل ما هم نیست که حرفش از سر خودنمایی باشد، بلکه به چشم میبینی که خودش هم به آن ایمان دارد و برایش ارزش قائل است و فکر میکند شما هم درست مثل خودش نظرش را محترم میشمارید. ای امان از صداقت! با همین هم بازی را میبرند. و چقدر صداقت! ای امان از صداقت! با همین هم بازی را میبرند. و چقدر صداقت این دختر دلنشین بود. یادم است، همه را یادم است. فراموش نکردم. وقتی بیرون رفت تصمیم گرفتم. همان روز رفتم برای آخرین تحقیقات و هرچه باقی مانده بود از زندگیش فهمیدم. حتی کوچکترین جزئیات را درآوردم. جزئیات زندگی و اسرار قبلیش را لوکریا برایم گفته بود. لوکریا خدمتکار سابق خانواده‌اشان بود. مجبور شدم چندین بار به او پول بدهم تا مقر بیاید. رازی که فهمیدم چندان وحشتناک بود که اصلا نمیدونم چطور ممکن است کسی در چنین شرایطی باشد و باز هم بتواند بخندد و کنجکاوی کند درباره حرفی که مفیستوفلس به فاس زده. خب البته جوان است دیگر. آن زمان با غرور و شادی درباره‌اش فکر میکردم، چون در او سایه صدر و بزرگمنشی میدیدم. مثل این است که بگویی با اینکه لبه پرتگاه هلاک ایستادم، باز هم سخنان ارزشمند گوته پیش چشمم جلوه و درخشش دارد. جوانی اگر اواخرش باشد و چیزی به پایانش نمانده باشد، ذاتش بزرگواری و بخشندگی است. حتی اگر بزرگواریش در راه کج و خطا باشد. البته واضح است که دارم فقط و فقط از او حرف میزنم. مهمتر از همه این که من همان زمان هم او را متعلق به خودم میدیدم و ذره‌ای روی سلطه هم شک نداشتم. میدانید وقتی آدم دیگر ذره‌ای شک ندارد، وقوف بر این سلطه و اطمینان از آن خیلی شیرین و لذت بخش است. اما من چم شده. اگر بخواهم اینطوری ادامه بدهم، پس کی قرار است افکارم را جمع جور کنم؟ زودتر. هرچه زودتر باید بروم سر اصل مطلب. خدایا!